یک شنبه 5 مرداد ماه سال 1359 بیمارستان نظامی معادی، قاهره. محمد رضا شاه پهلوی پس از سالها مبارزه با سرطان در اثر خونریزی و عفونت ناشی از جراحی و خطاهای مکرر پزشکی، در حالی که همسر و فرزندانش بر بالین او بودند، در سن 60 سالگی و در تبعید درگذشت. سیل خبرنگاران به بیمارستان معادی سرازیر می شود تا خبر درگذشت شاه را به دنیا مخابره کند. انور سادات که برای ایراد سخنرانی به اسکندریه رفته بود، سفر خود را ناتمام گذاشته و برای تسلیت به خانواده شاه به کاخ قبه، آخرین اقامتگاه او در تبعید می رود. انور سادات آخرین فرصت را هم برای ابراز وفاداری خود به دوست قدیمیش از دست نمی دهد و برخلاف تمامی متحدان شاه که او را تنها گذاشتند، قصد دارد تا پایان در کنارش بماند. در ایران رادیوی دولتی اعلام می کند خونخوار قرن مرد و روزنامه‌های کشور هم با تیتر درشت می نویسند شاه مرد. آیت الله خمینی بنیانگذار جمهوری اسلامی هیچ واکنشی به مرگ شاه نشان نمی دهد. به غیر از گروه اندکی از مردم که اخبار مربوط به شاه را از طریق رسانه‌های فارسی زبان خارج از کشور دنبال می‌کنند، دیگر کسی نه شاه برایش مهم است، نه زندگی یا مرگ او. در آمریکا که از مهمترین کشورهای متحد شاه به حساب می‌آمد، سخنگوی وزارت خارجه این کشور بسیار محتاطانه بدون اشاره به رابطه طولانی حکومت شاه با دولت‌های مختلف آمریکا، مرگ او را تنها پایان یک عصر در تاریخ ایران معرفی می‌کند. جیمی کارتر هم که به همراه همسرش 3 سال پیش شب سال نو میلادی را در کاخ نیاوران با شاه و شهبانو جشن گرفته بود، حالا اعلام می‌کند احتمالاً پیام تسلیتی از طرف خود و همسرش به خانواده محمد رضا شاه خواهد فرستاد. والری ژیسکار دستان رئیس جمهوری فرانسه پیام تسلیت خصوصی به شهبانو فرح پهلوی می‌فرستد. اما حزب او در بیانیه اعلام می‌کند شاه می‌خواست مردم کشورش را به هر طریقی که شده، حتی با بیرحمی، به سمت تقلید از غرب سوق دهد که موفق نشد و جهان هنوز در پی پرداخت اشتباهات شاه است. در بریتانیا ملکه الیزابت دوم با شهبانو فرح پهلوی ابراز همدردی کرده و سخنگوی دولت این کشور هم اعلام می‌کند دولت‌های مختلف انگلیس در طی دوران سلطنت محمد رضا شاه با ایران رابطه نزدیک داشته و دوستی شاه با بریتانیا هرگز فراموش نخواهد شد. شاپور بختیار آخرین نخست وزیر دولت شاهنشاهی میگوید این تاریخ است که درباره شاه قضاوت خواهد کرد، نه تمایلات سیاسی. اگرچه شاه می توانست در طول 25 سال گذشته بهتر عمل کند، اما اینکه بگوییم او هیچ کاری نکرده عادلانه نیست. رونالد ریگان، کاندیدای ریاست جمهوری آمریکا از حزب جمهوری خواه این کشور، شاه را یکی از متحدان قدیمی آمریکا می‌خواند که با قدرت و نفوذی که داشت، نقش مهمی در ثبات منطقه خاورمیانه بازی می‌کرد و اعلام می‌کند شاه بیوقفه در راه بهبود شرایط اقتصادی مردم کشورش می‌کوشید. انور سادات هم پس از ملاقات با خانواده شاه در کاخ قبه
در گفتگویی با خبرنگاران از تصمیم خود برای برگزاری مراسم تدفین رسمی پیکر محمد رضا شاه میگوید. For me, the Shah was a friend, a Muslim brother, and a man who stood with Egypt and with me in our difficult moments. You can't imagine. I should have liked that he would have lived 6 months like any human being. Since the day he arrived here, no one knows that he was suffering. I can't imagine to what extent this suffering has been. And very, very fatal diseases also. But it is the will of God at last. All of us one day will meet the same fate. We are human beings also. Did the Shah have any last words, or was he alert when he passed away? Did he have any messages or? Well, he has left me a message. He wants a very simple funeral. He has asked to be buried here in Egypt. Even this, he has sent to me when he was abroad before he arrived. And he said, if anything happens to me, I want to be buried in Egypt. Well, we are fulfilling his wish, his will. He asked for a very simple funeral, but we are going to give all due respect to this man who has stood with Egypt in its difficult moments. فارغ از روابط سیاسی ایران و مصر در سالهای آخر حکومت پهلوی، آشنایی شاه با مصر به سالها پیش باز می‌گردد. در سال 1317 محمد رضا پهلوی زمانی که تنها 19 سال داشت و ولیعهد ایران بود، به مصر آمده و با فوزیه خواهر ملک فاروق پادشاه این کشور ازدواج می‌کند. در آن زمان این ازدواج به رابطه دوستی و نزدیکی دو کشور مهم خاورمیانه، ایران و مصر کمک می‌کرد و موجب ثبات سیاسی منطقه می‌شد. حالا و پس از گذشت 42 سال در کاخ عابدین مراسم دیگری برپاست. این بار قرار است مراسم خاکسپاری محمد رضا شاه پهلوی در این محل برگزار شود. در حالی که دولت مصر با اعلام 7 روز عزای عمومی در نظر دارد تا مراسمی رسمی و با حضور مهمانان خارجی برگزار کند، اما هنوز هیچ یک از سران کشورها برای حضور در این مراسم اعلام آمادگی نکردند. قرار است در روز خاکسپاری تابوت محمد رضا شاه پهلوی توسط این عرابه توپ که با 6 اسب عربی کشیده می شود با همراهی ملوانان نیروی دریایی مصر طی تشریفات کامل نظامی از کاخ عابدین به مسجد رفاعی تشییع شود. مسجد رفاعی از قدیمی ترین مساجد قاهره به حساب می آید که ملک فاروق آخرین پادشاه مصر و پدرش ملک فؤاد در صحن آن به خاک سپرده شدند. قرار است جسد محمد رضا پهلوی درست در مکانی به خاک سپرده شود که 34 سال قبل پیکر رضا شاه در آنجا دفن شده بود. در سال 1323 پیکر رضا شاه پهلوی پس از وفات در آفریقای جنوبی به مدت 6 سال در این مکان به امانت گذاشته شده بود. 9 اردیبهشت ماه سال 1329 به دستور شاه یک هیئت بلند پایه به مصر اعزام شد تا برای اولین بار
در یک مراسم رسمی جسد مومیایی شده رضا شاه را به ایران آورده و به خاک بسپارند. حالا مسجد رفاعی بار دیگر برای مهمان جدیدی از ایران آماده می شود. در قلب پایتخت و اطراف مسجد رفاعی هم کارگران در حال آماده سازی این مکان برای مراسم خاکسپاری هستند. سنگ فرش پیاده‌روها و خیابان‌های اطراف این محل تعمیر شده و چمن‌های بولوارها کوتاه و مرتب می‌شوند. قاهره می‌رود تا میزبان یک مراسم خاکسپاری بزرگ و کم نظیر در تاریخ معاصر این کشور باشد. هفتم مرداد ماه 1359 تابوت محمد رضا شاه در حالی که با پرچم شیر و خورشید پوشانده شده به صحن اصلی کاخ عابدین آورده شده است. به جای افسران ارتش شاهنشاهی 4 افسر گارد ریاست جمهوری مصر در کنار تابوت ایستاده‌اند. مراسم رسمی خاکسپاری محمد رضا شاه پهلوی با ورود انور سادات و خانواده شاه رسما آغاز می شود. سادات که با یونیفرم کامل نظامی حاضر شده، شخصاً مدیریت این مراسم را بر عهده می‌گیرد. لیلا دختر کوچک شاه که تنها 10 سال دارد، برای خداحافظی با پدر خود را از بین جمعیت به جلوی صف می‌رساند. فرهناز فرزند دوم خانواده، شهبانو فرح و رضا پهلوی، برادرش علی رضا که تنها 14 سال دارد و جمال سادات فرزند انور سادات در صف اول ایستادند. پشت سر رضا پهلوی، عموهای او شاهپور احمد رضا، شاهپور غلام رضا و شاهپور عبدالرضا ایستادند. آزاده شفیق فرزند اشرف پهلوی هم در جمع حضور دارد. اشرف پهلوی خواهر دوقلوی شاه که 8 ماه پیش فرزند خود شهریار شفیق را در جریان یک حمله تروریستی در پاریس از دست داده، به جهان سادات بانوی اول مصر تکیه داده است. سادات برای لحظه‌ای شهبانو را با فرزندانش تنها می‌گذارد تا آخرین تصویر خانوادگی محمد رضا شاه پهلوی در تاریخ ثبت شود.
سپس حاضرین به سمت محوطه بیرونی کاخ هدایت می شوند. در این میان اردشیر زاهدی که متوجه حال ناخوش اشرف پهلوی شده، از خروج او به بیرون کاخ و از حضور او در ادامه مراسم جلوگیری می کند. همزمان گارد احترام با تشریفات کامل آماده است تا آغاز مراسم تشییع جنازه را اعلام کند. در این مراسم غیبت دولت مردان و امرای ارتش شاهنشاهی محسوس است. به غیر از سپهبد مهدی روحانی، افسر نیروی هوایی، دولت مردان و فرماندهان ارتش که موفق به ترک کشور شدند حضور ندارند. اما این مراسم یک مهمان ویژه دارد. ریچارد نیکسون، دولت مرد پیشین آمریکا که رابطه دوستی طولانی با شاه دارد و عملکرد دولت کارتر در رابطه با شاه را برگ سیاهی در تاریخ آمریکا می‌داند، به این مراسم آمده است. همزمان که مهمانان در بیرون کاخ منتظر آغاز رسمی مراسم هستند، 6 ملوان نیروی دریایی مصر تابوت محمد رضا شاه پهلوی را با احترام بر روی شانه گذاشته و از سالن اصلی کاخ به بیرون میبرند. به محض ورود تابوت به محوطه بیرون کاخ، سازهای کوبه‌ای شروع به نواختن می‌کنند. تابوت حامل پیکر شاه در برابر گارد احترام توسط افسران مصری بر روی عرابه توپ قرار می‌گیرد و مارش نظامی به صدا در می‌آید. در ادامه دسته موزیک با تشریفات کامل نظامی سرود شاهنشاهی را اجرا می‌کند. این آخرین باری است که سرود شاهنشاهی در یک مراسم رسمی نواخته می‌شود. سرود شاهنشاهی اولین بار پس از سفر رضا شاه به ترکیه در سال 1312 ساخته شد. این سرود شامل 3 قسمت با نام‌های سرود شاهنشاهی، سرود پرچم و سرود ملی بود که قسمت اول آن در این مراسم اجرا شد.
پس از اتمام سرود شاهنشاهی، عزاداران در گرمای طاقت فرسای قاهره به سوی مسجد رفاعی این شهر که در فاصله 2 کیلومتری از کاخ عابدین قرار دارد به راه میافتند. انور سادات برای اثبات وفاداری خود به شاه حتی پا روی سنت‌های مردم کشورش گذاشته و اجازه می‌دهد تا شهبانو فرح پهلوی و دیگر زنان حاضر در مراسم پا به پای مردان به دنبال تابوت در خیابان‌های قاهره پیاده بروند. جهان سادات بانوی اول مصر هم شهبانو فرح و 2 دختر او را تنها نمی‌گذارد و در مراسم راهپیمایی شرکت می‌کند. علاوه بر ریچارد نیکسون، کنستانتین پادشاه پیشین یونان و سفرای کشورهای دیگر هم حضور دارند. حسنی مبارک معاون رئیس جمهوری مصر، سفرای کشورهای آمریکا، بریتانیا، چین، اسرائیل، فرانسه، استرالیا و تعداد اندکی از ایرانیانی که خود را از نقاط مختلف دنیا به قاهره رسانده‌اند در مراسم حضور دارند. اما ملک حسین پادشاه اردن و دوست قدیمی شاه حضور ندارد و ملک حسن پادشاه مراکش هم که تا همین چند ماه گذشته میزبان شاه در کشورش بود، تنها یک نماینده فرستاده است. حالا دیگر دوستان و متحدان پیشین محمد رضا پهلوی ترجیح می‌دهند به جای شرکت در مراسم خاکسپاری به دنبال تقویت روابط خود با حکومت نوپای جمهوری اسلامی باشند. به دستور سادات، 3 ژنرال و 1 دریادار در 4 گوشه تابوت شاه حرکت می‌کنند. 3 افسر گارد ریاست جمهوری در جلوی صف سوگواران 3 عدد از نشانهای نظامی شاه را روی بالش‌های کوچک حمل می‌کنند. یکی از آنها نشان ذوالفقار، دیگری نشان سلطنتی ایران و سومی نشان افتخاری است که از طرف دولت مصر به شاه تقدیم شده است. با وجود آنکه شاه نشانهای افتخار زیادی از کشورهای مختلف دریافت کرده بود، اما به دلیل آنکه در دوران تبعیدش این کشورها حاضر به پذیرش او نشدند، آن مدالها را به نمایش نگذاشتند. بیش از 1000 افسر از نیروهای سگانه ارتش مصر و گارد ریاست جمهوری این کشور به همراه دسته موزیک رژه می‌روند. دستجات و گروه‌های چندگانه نظامی با نظم خاصی خیابان‌های قاهره را به سوی مسجد رفاعی می‌پیمایند. برگزاری چنین مراسمی از جانب دولت مصر قدردانی از محمد رضا شاه پهلوی به خاطر حمایت‌های او از مصر در جریان جنگ سال 1973 این کشور با اسرائیل است. زمانی که دولت مصر به شدت در جنگ علیه اسرائیل به کمک‌های نظامی احتیاج داشت، شاه اجازه داد تا کمک‌های نظامی شوروی از حریم هوایی ایران گذشته و به مصر ارسال شود. همچنین شاه با صادرات نفت به مصر این کشور را از نظر تأمین سوخت در زمان جنگ با اسرائیل مورد حمایت قرار داد. شاه در حالی که مصر را در شرایط جنگ با اسرائیل تنها نگذاشت، اما روابط خود را با اسرائیل نیز قطع نکرد و همچنان به صادرات نفت به این کشور ادامه داد. تسير العربة الآن
با آنکه تلویزیون مصر مراسم عزاداری را پوشش زنده می‌دهد، اما انبوه جمعیت می‌خواهند این مراسم را از نزدیک ببینند. مردم مصر که 42 سال پیش در خیابان‌های قاهره محمد رضا پهلوی ولیعهد ایران را با فوزیه خواهر ملک فاروق در جشن عروسیشان همراهی می‌کردند، حالا به مراسم تشییع پیکر او آمدند. در این مراسم که همزمان با ماه رمضان است، با وجود گرمای بالا در قاهره، مهمانان مراسم به پاس احترام به آداب و سنن اسلامی مصر از نوشیدن آب خودداری می‌کنند. از آنجایی که این احتمال وجود دارد که طرفداران آیت الله خمینی در این مراسم اختلال ایجاد کنند، نیروهای امنیتی با ایجاد یک کمربند حفاظتی به شعاع 2 کیلومتر این امکان را برای انور سادات رئیس جمهوری مصر و مهمانانش ایجاد کرده که با امنیت کامل 30 دقیقه تا مسجد رفاعی پیاده بروند. تابوت شاه کم کم به مسجد رفاعی، محلی که قرار است در آنجا به خاک سپرده شود، نزدیک می شود. همزمان گروه دیگری از گارد احترام با دسته موزیک در مسجد رفاعی آماده ورود عزاداران و مراسم تدفین پیکر محمد رضا شاه هستند. پیکر شاه با همان تشریفاتی که بر عرابه توپ قرار داده شده بود، از آن پایین آورده شده و بر شانه ملوانان نیروی دریایی مصر به داخل صحن مسجد رفاعی برده می شود. محمد رضا شاه پهلوی چند هفته قبل از مرگش آخرین حرف‌ها و توصیه‌هایش را به همسرش شهبانو می‌گوید. شاهنشاه آبیامر در آخرین هفته‌های حیات بر بستر بیماری و بر شرایط غم‌انگیز و در اوج تلاش مبارزه با بیماری هولناک خود با مزاجی رنجور ولی با عظمت روحی ستایش‌آمیز در ساعات متناوب سخنانی ایراد و راهنمایی‌هایی فرمودند که مجموعه این تقریرات به صورت پیام زیر تدوین می‌گردد.
باشد که این نوشته ترجمان مکنونات درونی و گواه ایران پرستی ابرمرد تاریخ شاهنشاهی ایران که افتخار همسری او را داشتم بر صحیفه روزگار نقش بندد. در این هنگام که دور از خاک وطنم در چنگال این بیماری جانکاه آخرین روزهای زندگی خود را سپری می کنم، به عنوان پادشاه ایران زمین این پیام را به ملتم که در شومترین دوران تاریخی وطنش روزگار تیره ای را می‌گذراند می‌فرستم. همانند هر مسلمان معتقدی که در آستانه مرگ از وجدان پاک و صفای کامل روح برخوردار است، خداوند بزرگ را به شهادت می‌طلبم از آن وقت که صرفاً به خاطر جلوگیری از خونریزی هموطنانم ناچار خاک ایران را ترک کردم، آنی از فکر سیه روزی تدریجی ملتم و مخصوصاً اندوه رقتبار شهادت وطن پرستان با نام و گمنامی که سینه‌های فراخ خود را در مقابل جوخه‌های آتش جلادان قرار داده‌اند فارغ نبوده و با تار و پود وجودم این رنج‌های روزافزون را احساس کردم و در این رهگذر از تقدیر خود رضایت دارم که در این دوران آوارگی ضربات تازیانه سرنوشت این رنج ملی را بر روح و جسم رنجور من نیز کوفته است. شگفت اتفاقی در همان لحظاتی که قلب من از حرکت می‌ایستد، قلوب افسران دلاور ارتش من نیز که در تکاپوی نجات وطن بودند قیافه آماج گلوله‌های دشمنان ایران قرار می‌گیرند. من این تقارن را به پیوند معنوی ناگسستنی که بین خودم و این ارتش که ناجوان مردانه در بستر یک دسیسه ضد ملی و میهنی قرار گرفت وجود دارد تعبیر می‌کنم و برای اینکه چنین پیوندی جاودان بماند توصیه می‌کنم که بعد از نجات کشورم کالبدم در گورستان این شهیدان جان باخته وطن مدفون گردد. من در این دقایق واپسین شیرینی خاطرات افق ایران عزیز را که به آن عشق می‌ورزم در مقابل تلخی زهراگین مرض جانسوز قرار دادم. خاطره شالیدارهای کرانه‌های دریای خزر و مرغزارهای دیلم، خاطره قله‌های پربرف سبلان و سهند آذربایجان، خاطره کوهستان‌های سبز خرم زاگرس کردستان و هامون‌های عریان بلوچستان، خاطره اروندرود خوزستان و هیرمند سیستان، خاطره دشت ارژن فارس، خاطره حاشیه‌های کبیر سوزان خراسان و کرمان، خاطره شهرک‌ها و بهستان‌های ساحلی خلیج فارس، خاطره کوچ عشایر دلیر و فداکار و به طور کلی با اندیشه همه گوشه و کنار آن سرزمین مقدس و مردم پرتلاش و پرتوان آن چشم از جهان فرو بستم. به یاد داشته باشیم که صفحات تاریخ وطن ما فراز و نشیب‌های فراوانی را در خود حفظ کرده است، ولی همچنان که حمله اسکندر، هجوم مغول، فتنه افغان و اشغال متعدد بیگانگان قادر نشدند مشعل فرهنگ و تمدن باستانی ایران را خاموش کنند، مطمئن هستم که شعله‌های فروزان این تمدن و فرهنگ در پرتو انوار خیره کننده خود
بر این سیاهی اندوهبار چیره خواهد شد و یک رستاخیز ملی افتخارات نسل حاضر را در تاریخ درخشان ایران ثبت خواهد کرد. من سرنوشت کشور را به قانون اساسی می سپارم. این قانون اساسی ودیعه گرانبهایی است که انقلاب مشروطیت به ملت ایران ارزانی داشته است و به همین جهت صیانت و احترام به اصول آن که بنیان تمامیت ارضی و استقلال میهن ماست و همچنین شالوده حاکمیت ملی متکی بر قومیت تاریخی و مبانی اعتقادات مذهبی مردم این سرزمین بر اساس آن استوار است، بر همه آحاد کشور از واجبات ملی است و پاسداری از آن را به پسرم تأکید می کنم. امیدوارم او که اینک در عنفوان جوانی جوهر وجودش مانند هر جوان ایرانی دیگر سرشار از غرور ملی است، با درک حقایق این تجربه تلخ تاریخی که ملت ایران به بهای گرانی اندوخته است پند زمانه را بیاموزد و فقط به اتکای احدیت متعال و پشتیبانی نیروی مردم و همگامی با آن پرچم مقدس سرنگ ایران زمین را در اهتزاز و سرافراز نگاه دارد. ولی عهد نوجوان ایران را به ایزد توانا و ملت بزرگ ایران می سپارم. این آخرین اراده من است. الله اکبر. از آنجایی که شاه مسلمان شیعه بود، یک روحانی شیعه عراقی که در قاهره زندگی می کند به این مراسم آمده تا بر پیکر او نماز گذارد. الفاتحه. بسم الله. پس از اقامه نماز حاضرین در صحن مسجد به بیرون هدایت شده و گروهی مأمور می شوند تا جنازه را در قبر قرار دهند. وقد تخلت عنه السلطة وتخلى عنه صولجان الملك، نودعه بنفس الإعزاز والتكريم كما استقبلناه وهو في أوج السلطة وهو يتربع على عرش الإمبراطورية الإيرانية. نعم، إن الصداقة والوفاء والحب. در حالی که حاضران در بیرون مسجد رفاعی منتظرند تا مراسم خاک سپاری در صحن مسجد به پایان برسد، 21 گلوله توپ به نشانه احترام به مرگ بالاترین مقام نظامی شلیک می شود.
پس از آنکه کار دفن پیکر شاه به اتمام می‌رسد، زنان خانواده و خویشاوندان شاه اجازه پیدا می‌کنند وارد صحن مسجد رفاعی شده و بر سر آرامگاه او بروند. پس از اینکه جسد در آرامگاه قرار می‌گیرد و روی آن پوشانده می‌شود، 3 گلوله دیگر به نشانه پایان کار خاکسپاری شلیک شده و در آرامگاه بسته می‌شود. در آخر مارش مخصوص خداحافظی نواخته شده و عنبرسادات و مهمانان با محمد رضا شاه پهلوی خداحافظی می‌کنند. نیکسون بعد از پیاده روی طولانی در گرمای طاقت فرسای قاهره، اولین مهمانی است که با شاهزاده رضا پهلوی و عنبرسادات و دیگر مهمانان خداحافظی کرده و محل را ترک می کند. عنبرسادات و بقیه مهمانان هم از پله‌های مسجد پایین آمده و یکی یکی مسجد رفاعی را ترک می کنند. این پایان مراسم خاکسپاری محمد رضا شاه پهلوی است.
حالا و پس از گذشت 39 سال پیکر محمد رضا شاه همچنان مهمان قاهره است. محمد رضا شاه پهلوی خوب یا بد، مستبد یا مترقی، به تاریخ پیوسته و این تاریخ است که باید در مورد کارنامه گذشته او داوری کند. هرچه زمان می‌گذرد، نگاه بسیاری از ایرانیان و قضاوت تاریخ که به هنگام مرگش بیرحمانه با او برخورد کرد، تغییر می‌کند. امروز نسلی که هنوز از او خاطراتی به یاد دارد، او و حکومتش را با شرایط امروز ایران مقایسه می‌کند و نسلی که او را نمی‌شناسد، به دنبال شناخت بیشتر محمد رضا شاه پهلوی است. I am dedicated to my country because this is the most beautiful thing that could happen. What could I take away with me when I go in the grave? Not even a dress, maybe just a piece of white cloth, that's all. So I'm philosophical enough to know these things, and I have enough for the earthly needs. So what I've got to take with me in the grave is history.